أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت ابوبکر رضی الله عنه با قصد جلوگیری حمله ها به سوی شام گسیل داده بودند بیان میکردم. در کتابی های گذشته ذکر 3 لشکر را عنوان کردم. 4مین لشکر تحت فرماندهی حضرت عمرو بن عاص اعزام شده بود. راجع به این نقل شده است که حضرت ابوبکر لشکری را تحت فرماندهی حضرت عمرو بن عاص به شام اعزام کرده بودند. قبل از مأموریت حضرت عمرو بن عاص برای دریافت صدقات در یک قسمت قبیله خزاعه متعین بودند، در حالی که حضرت ولید بن عقبه از قسمت دیگر این قبیله صدقات را جمع کردند. هنگامی حضرت ابوبکر تصمیم گرفتند که لشکرها را به طرف شام اعزام نماید، او تمایل داشت که حضرت عمرو بن عاص را نیز به این مأموریت بفرستند، اما به دلیل خدماتی که حضرت عمرو بن عاص در فرو نشاندن فتنه ارتدا ایفا نموده بودند، حضرت ابوبکر این اختیار بهش دادند که چه در خزاعه بمانند چه به شام بروند و مسلمانان را تقویت بدهند. پس حضرت ابوبکر رضی الله عنه به حضرت عمرو بن عاص نامه‌ای را نوشتند که ای ابا عبدالله، من میخواهم به تو مسئولیتی را واگذار بکنم که برای دنیا و آخرت بهترین پاداش دارد، جز این که مشغول کاری هستی که آن را بیشتر از این مسئولیت دوست دارید. حضرت عمرو بن عاص به حضرت ابوبکر رضی الله عنه پاسخ دادند و نوشتند که من تیری از تیرهای اسلام هستم و بعد از خدا تو جمع کننده و پرتاب کننده این تیرها هستی. پس تیری که در نظر تو خیلی محکم، عالی و بهترین است، آن را به محل خطر پرتاب کن، یعنی آمادم که مواجه هر خطر بشوم و یعنی آماده‌ام که برای هر خطر بروم. هنگامی حضرت عمرو بن عاص به مدینه آمدند، حضرت ابوبکر رضی الله عنه بهش دستور دادند که خارج از مدینه چادر بزنند تا مردم با او جمع بشوند. تعداد بزرگ اشراف قریش هم دست او شدند. وقتی تصمیم گرفته شد که به سوی شام حرکت کنند، حضرت عمرو بن عاص به مدینه فراخوانده شدند. حضرت عمرو در خدمت حضرت ابوبکر رضی الله عنه باریاب شدند. حضرت ابوبکر بهش دستور دادند که خارج از مدینه خیمه بزند تا مردم دور تو جمع بشوند. وقتی قصد رفتن داشت، حضرت ابوبکر برای بدرکه بیرون آمدند. حضرت ابوبکر فرمودند ای عمرو، تو صاحب نظر و آزموده کار هستی و همینطور ماهر فنون جنگ هستی. تو همراه با اشراف قوم خود و
صلحای اسلام میروی و با برادران خود ملاقات خواهی کرد، لذا از خیرخواهیشان غافل نشو. اگر پیشنهاد خوبی داری طبق آن عمل کن، وگرنه رأیشان را احترام بگذار. حضرت عمرو بن عاص عرض کردند چه خوب باشد که اگر آرزوی شما را برآورده کنم و نظر شما درباره من همیشه مثبت باشد. حضرت عمرو بن عاص همراه با لشکر خود راه افتادند. تعداد سپاه وی بالغ بر 7 یا 8 هزار نفر بود و او قصد فلسطین را داشت. حضرت عمرو لشکری را مجهز ساخت. تعداد آن سپاه مشتمل بر 1000 نفر بود و آن را تحت فرماندهی حضرت عبدالله بن عمر به سمت روم گسیل داد. این لشکر بر رومیان تاخت و نیروی دشمن را از هم پاشیده آنها را شکست داد و چند افراد را به اسارت برد. حضرت عمرو بن عاص از این اسیران بازپرس کرد و پی برد که سپاه روم تحت فرماندهی رویس آمادگی می‌کند تا ناگهان بر مسلمانان بتازد. با توجه به این اطلاعات دوباره حضرت عمر سپاه خود را منظم کردند. هنگامی سپاه روم بر مسلمانان حمله کردند، مسلمانان در جلوگیری حملهشان موفق شدند و رومیان را وادار به عقب نشینی کردند. سپس بر آنها هجوم آوردند و قدرت و نیروی دشمن را فرو ریختند و آنها را وادار کردند که میدان را ترک کرده پا به فرار بنهند. ارتش اسلام تعقیبشان کرد و به خاطر این هزاران نفر از سپاه دشمن جانهای خود را باختند و به همین نقطه این نبرد به پایان رسید. بعد از اعزام این لشکرها حضرت ابوبکر نفس راحتی را کشید. اطمینان داشتند که خدا توسط این سپاه مسلمانان را بر رومیان غلبه عطا می کند، چون در این سپاه تعداد مهاجرین و انصار بیش از 1000 نفر بود و آنها بر هر موقع وفاداری را از آن خود نشان داده بودند و در ابتدای اسلام کنار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در جنگ ها شرکت کرده بودند. در میان این اهالی بدر نیز شامل این لشکر بودند که اون حضرت صلی الله علیه و سلم در موردشان دعا کرده بودند که ای خدا، اگر امروز تو در این جماعت اندک را نابود کردی، دیگر هیچ وقت روی زمین تو را پرستش نخواهند کرد. سپس روایتی آمده است که هرقل شاه روم آن روزها در فلسطین حضور داشت. هنگامی اخبار آمادگی مسلمانان بهش رسیدند، او رؤسای منطقه را جمع کرد و روبروی آنها سخنرانی های پرشور را ارائه داد و آنها را برانگیخته علیه مسلمانان جنگ بکنند و برای جنگ آماده باشند. او در باره مسلمانان این گونه گفت که اینها گرسنه و برهنه و مردم غیر متمدن هستند و از صحرای عرب تعلق دارند و از صحرای عرب بیرون آمده اند تا بر شما حمله کنند. باید طوری به آنها پاسخ بدهید که از این به بعد جرأت نگاه کردن به شما نداشته باشند. توسط سپاه و اسباب جنگ کمکتان خواهیم کرد. فرماندهان که بر شما برگماشته شدند باید از دل و جان اطاعت کنید. فتح سرنوشت شماست. هرقل علیه مردم عرب سخنرانی کرده مردم را برانگیخت. هرقل مردم فلسطین را علیه مسلمانان آماده پیکار کرده و به دمشق رسید. از آنجا به حمص، سپس به انطاکیه رفت و همچون فلسطین در تمام مناطق سخنرانی های پرشور و هیجان ارائه داد و مردم آنجا را آماده جنگ با مسلمانان کرد. او انطاکیه را مرکز قرار داده برخلاف مسلمانان آمادگی جنگ را شروع کرد. او در شام روم 2 پایگاه نظامی داشت، یک در فلسطین و دیگر در انطاکیه، و هر دو سپاه در مقامات ذیل پایگاه های خود را تأسیس کرده بودند. یک مرکز را در انطاکیه تأسیس کرده بودند و در دوران سلطنت روم انطاکیه پایتخت شام بود و پایگاه دوم در قنسرین تأسیس کرده بودند و این شهر بر
مرز شام قرار دارد و در شمال غرب آن فارس است و پایگاه سوم در حمص بود که بر شمال شرق مرز فارس قرار دارد. پایگاه چهارم را در عمان بنیان گذاری کردند که پایتخت بلقا بود. اینجا قلعه محکم و محفوظ وجود داشت. پنجمین پایگاه نظامی اجنادین بود. این در جنوب فلسطین پایگاه نظامی روم بود و در شرق و غرب این شهر مرزهای بلاد عرب و مصر وجود دارند. پایگاه ششم قصاریه بود. این شهر در شمال فلسطین بر مسافت 13 کیلومتر از حایفه قرار دارد و آثار آن هنوز یافت می شوند. پایگاه مرکزی روم انطاکیه یا حمص بود. روایتی دیگر نقل شده است وقتی خبر رسیدن لشکرهای مسلمانان به هرقل رسید، اول او با افراد خود مشورت کردند که از جنگ و ستیز خودداری نمایند و گفت که پیشنهاد من این است که باید با مسلمانان طرح صلح بریز. سوگند به خدا اگر در عوض نصف محصولات شام به آنها صلح کنید، منطقه روم تحت تسلط شما باقی میماند و برای شما مناسب همین است به جای اینکه آنها تمام منطقه شام و نصف منطقه روم را تحت تصرف خود در بیاورند. اما اهل روم از آن مجلس برخاستند و پیشنهاد او را قبول نکردند. هرقل آنها را جمع کرده و به حمص برد و آنجا سپاه ارتش خود را آماده و مجهز کرد. بعد از حمص هرقل به انطاکیه رفت. چون که او ارتش زیادی داشت، بنابر این او تصمیم گرفت که در مقابل هر لشکر مسلمانان لشکر جداگانه بفرستد تا تمام قسمت‌های لشکر مسلمانان را در مقابل ضعیف کند. پس او در مقابل حضرت عمر برادر خود تزارک را با 90,000 نفر فرستاد و در مقابل حضرت یزید بن ابی سفیان جرجه بن توزل را فرستاد و همین طور قیقار بن نسوس را با سپاهی که مشتمل بر 60,000 نفر بود به طرف حضرت ابو عبیده گسیل داد و برای مقابله با حضرت شرحبیل بن حسن براقص را اعزام نمود. هنگامی حضرت ابو عبیده بن جراح نزد مقام جابیه رسید، مردی برایش خبر آورد که هرقل در انطاکیه است و برای مقابله با شما چنان لشکر بزرگ را آماده کرده است که قبل از این هیچ کس از نیاکانش در مقابل دشمن لشکری را با چنان بزرگی آماده نکرده. آن موقع حضرت ابو عبیده به حضرت ابوبکر نامه فرستاد که خبری به من رسیده است که هرقل شاه روم در یک روستایی شام به نام انطاکیه ساکن است و به طرف مردم سلطنت خود پیکار را می‌فرستد تا آنها را جمع کنند. پس مردم از هر راه آسان و مشکل به هرقل گرد می آیند. پس مناسب دانستم که این اطلاع در خدمت آن حضرت بفرستم تا بتوانی در این مورد تصمیم بگیرید. حضرت ابوبکر به حضرت ابو عبیده نوشت نامه شما به من رسیده است. چیزی که در مورد هرقل شام روم نوشته متوجه آن شدم. سپس فرمود که سکونت وی در انطاکیه موجب هزیمت او و همکارانش می گردد و از طرف خدا باعث پیروزی تو و همراهیان تو است. هیچ جای نگرانی نیست. چیزی که در مورد هرقل نوشته ای که مردم را جمع می کند و مردم در تعداد بزرگ دور او جمع می شوند، پس من و شما از قبل متوجه این امر هستند که آنها همین کار را خواهند کرد، چون هیچ قومی نمیتواند بدون جنگ و جدل شاه خود را ترک کند و نه از سلطنت خود خارج شود. سپس افزود که الحمدلله می دانم که کسانی که از مسلمانان با آنها می جنگد به اندازه‌ای که دشمن زندگی را دوست دارد، همان اندازه مسلمانان مرگ را دوست دارند و در عوض امیدوار هستند که از خداوند اجر عظیم را دریافت خواهند کرد و به اندازه‌ای که دشمن زنان باکره و اموال پرارزش را دوست دارد، مسلمانان پیش از آن جهاد فی سبیل الله را دوست دارند. هنگام نبرد یک مسلمان از 1000 مشرکین بهتر است. تو با سپاه خود با آنها برخورد کن و کسانی که از مسلمانان حضور ندارند به خاطر آنها نگران نشوید. به حتم خدای
مرتبهش بلند است، دوست و یاور شماست. علاوه بر این مردم را برای کمک شما میفرستم، یعنی سپاه بیشتر را گسیل میکنم و سپاه به نیازهای شما تأمین میکند. انشاءالله با به کمک بیشتر آرزو نخواهید داشت. و سلام. همینطور حضرت عمر بن عاص نیز نامه ای را به حضرت ابوبکر فرستاد. در پاسخ حضرت ابوبکر نوشت که نامه تو به من رسیده و تو درباره گرد آمدن سپاه روم را ذکر کردید. به خاطر داشته باش که هنگامی زیر سرپرستی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می جنگیدیم، خدا بنابر کثرت تعداد سپاه ما را پیروز نمی گرداند. وضعیت ما این بود که ما همراه با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم جهاد می کردیم، در حالی که تنها 2 اسب داشتیم و نوبت به نوبت بر شتر سوار می شدیم. در روز احد ما همراه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حالی که یک اسب داشتیم با پیامبر اکرم سوار آن بودند. با وجود این خدا ما را بر دشمن پیروز می گرداند و یار و یاور ما می بود. حضرت ابوبکر فرمود ای عمر، به خاطر داشته باش که بزرگترین مطیع خدا کسی است که از معصیت بیش از همه حقد و کینه می‌ورزد. دستورهای خدا را پیروی کن و به همراهیان خود نیز دستور مطاوعت الهی بده. حضرت یزید بن ابو سفیان نیز نامه‌ای را به حضرت ابوبکر فرستاد و با بیان اوضاع آنجا ازش کمک خواست. حضرت ابوبکر رضی الله عنه در پاسخ نوشت هنگام نبرد همراه با سپاه خود بر آنها بتازید و با آنها بجنگید. خدا شما را شکست نمی‌دهد. خدا به ما خبر داده است که مطابق به دستور وی گروه کوچک بر گروه بزرگ عالم می آید. با این من جهت کمک در تعداد زیاد مجاهدین را میفرستم و آنها به احتیاج شما کفایت میکنند و شما به افراد بیشتر نیاز نخواهید داشت. انشاءالله و السلام. سپس حضرت ابوبکر رضی الله عنه امضا کرده. حضرت ابوبکر این نامه را تحویل حضرت عبدالله بن کرد بهش دستور داد که این را به طرف حضرت یزید ببر. حضرت عبدالله با نامه او را افتاد حتی پیش حضرت یزید رسید. این نامه را جلوی مسلمانان خواند و به مسلمانان از آن خوششان آمد. حضرت ابوبکر هاشم بن عتبه را فرا خواندند و بهش فرمودند ای هاشم، قطعا این سعادتمندی و نیکبختی توست که از کسانی است که امت از او برخلاف دشمن خود یعنی مشرکین کمک را دریافت میکنند و حاکم به خیرخواهی و صاحب الرأی بودن و پارسای او اعتماد دارد. حضرت ابوبکر به هاشم فرمود که مسلمانان توسط یک نامه برخلاف دشمن خود یعنی کفار از من کمک طلبیدند، پس باید همراه افراد خود آنجا برو. من مردم را آماده می کنم تا همراه تو بروند. باید راه بیفت تا این که با ابو عبیده ملحق شوی. حضرت ابوبکر در میان مردم ایستادند و حمد و ستایش خداوند را بیان کردند. سپس اما بعد فرمودند که یقینا تعدادی از برادران مسلمانان شما تندرست هستند، برخی از آنها مجروح هستند و تحت مراقبت هستند. خدا در دلهای دشمن رعب مسلمانان را نشانده است و آنها در دژهای خود محصور شده اند. پیک ها از طرف مسلمانان این خبر آورده‌اند که هرقل شاه روم پا به فرار نهاده در یک روستای دوردست شام پناه جسته است. مسلمانان این اطلاع را نیز به ما فرستادند که هرقل برای مقابله با مسلمانان از آنجا یک سپاه بزرگ را گسیل داده است. قصد دارم که برای کمک برادران مسلمانان شما ارتش را اعزام کنم. خدا توسط آن ارتش پشت مسلمانان را محکم می کند و دشمن را رسوا می کند و در قلوبشان رعب مسلمانان را می نشاند. رحمت خدا بر شما باد. تحت فرماندهی هاشم بن عتبه آماده شوید و برای پاداش و نیکی از خدا امیدوار بشوید.
اگر شما پیروزی فتح و غنیمت را دریافت میکنید و اگر جانهای خود را از دست دادید به درجه شهادت و کرامت میرسید. سپس حضرت ابوبکر به خانه خود بازگشتند و مردم دور هاشم بن عتبه جمع شدند تا اینکه تعدادشان زیاد شد. وقتی تعدادشان به 1000 نفر رسید، حضرت ابوبکر به آنها دستور کوچ دادند. هاشم به حضرت ابوبکر سلام خداحافظی کرد. حضرت ابوبکر به او گفت: ای هاشم، ما که از رأی و نصیحت و خوش تدبیری پیران بزرگ سالان استفاده می کردیم و بر صبر و نیروی و شجاعت جوانان تکیه می کردیم و خداوند متعال همه این ویژگی ها در ذات تو جمع کرده است. تو هنوز یک جوان هستی و به نیکوکاری قصد دارد. هنگامی که با دشمن برخورد شوی باید مقاومت کنی و صبر را پیشه کنید و به یاد داشته باش هر گامی که در راه خدا بر می دارید، هر هزینه‌ای که خرج میکنی، هر تشنگی و خستگی و گرسنگی داشته باشید، در جزای این خداوند در حساب تو عمل صالح می نویسد. خداوند پاداش نیکوکاران را ضایع نمی کند. هاشم گفت: اگر خدا بخواهد به من نیکی کند، من همین طور می کنم. خداست که قوت و قدرت می بخشد. امیدوارم اگر کشته نشدم با آنها می جنگم، دوباره هم با آنها می جنگم، دوباره هم با آنها می جنگم. بعد گفت: امیدوارم اگر کشته نشدم بارها و بارها و بارها با آنها می جنگم. یا وی گفت که دوست دارم کشته شوم و بارها و بارها کشته شوم. این دو روایت نقل شده است. سپس عمویش حضرت سعد بن ابی وقاص به او گفت: ای پسر برادر، هر نیزه‌ای که میزنی و هر ضربه‌ای میزنی مطلوب آن رضای خدا باشد و بدان که به سوی خدا می روی و از این دنیا رخصت می شوی و به زودی از دنیا می روی و از دنیا به آخرت هر گامی حق که برداشتی یا عمل صالحی که انجام دادی همراه تو می شود. هاشم گفت: ای عمو، تو از سویم کاملا بی ترس باش. اگر اقامت و سفر من، حرکت صبح و شام و جنگیدن و زخمی کردن با نیزه و ضربه زدن و شمشیر ریاکاری باشد، دیگر از زیان کاران می شوم. یعنی هر کاری من برای رضای خدا می شود، نه برای مردم. سپس از نزد حضرت ابوبکر رفت و حضرت ابو عبیده فرا رسید. مسلمانان از آمدنش خوشحال شدند و به یک دیگر خبر آمدنش را دادند. به حضرت سعید بن عامر بن حزیم خبر رسید که حضرت ابوبکر می‌خواهند او را به جهاد در شام بفرستند. این لشکر دیگری بود که حضرت ابوبکر داشتن آماده می‌کردند. حضرت سعید گمان می‌کردند که این لشکر در فرماندهی او می‌رود و گسیل داده می‌شود، اما چون حضرت ابوبکر چند روز تأخیر انداخت و در مورد این به او ذکر نکرد، پس وی نزد حضرت ابوبکر آمد و گفت: ای ابوبکر، سوگند به خدا به من خبر رسیده است که میخواهی مرا به سوی رومیان بفرستی، اما بعد میبینم که ساکت شده. نمیدانم درباره من چه فکر میکنی. اگر میخواهی غیر از من کسی دیگر را امیر منصوب کنی، پس مرا همراه او اعزام کن. هیچ چیز دیگر بیشتر از این مرا خوشحال نمی کند. و اگر قصد خود را ترک کرده، پس من به جهاد علاقه‌ای دارم. اجازه بده تا به مسلمانان بپیوستم. خداوند به تو مهربانی کند، خداوند به تو رحم کند. اطلاع رسیده است که رومیان لشکر بزرگ آماده کردند. سپس حضرت ابوبکر فرمود: ای سعید بن عمر، خدای مهربان ترین با تو مهربانی کند، تا این که می دانم تو از کسانی هستی که فروتنی و صله رحمی می کنید
و پیمان برادری می‌بندی و هنگام صبح نماز تهجد می‌خوانند و با کثرت ذکر خدا می‌کنند. پس حضرت سعید به او گفت که خداوند تو را برکت بدهد. خداوند بیش از این بر من مهربان است. فضل و لطف خداوند متعال بر تو باشد تا این که تو را می‌دانم حق را صریح و واضح بیان میکنی و با عدالت محکم میستی و نسبت به مؤمنان بسیار مهربان هستی و در مقابل کافران بسیار سختگیر هستی. تو با انصاف تصمیم میگیری و در تقسیم مال به هیچ کس زیاد نمیپردازی. حضرت ابوبکر فرمود بس کن ای سعید، بس کن، خداوند به تو برکت بدهد. برو و برای جنگ آمادگی کن. هر رست لشکری برای مسلمانان که در سوریه هستند بفرستم و تو را به فرماندهی آن بگمارم. سپس به حضرت بلال دستور داد که به مردم اعلام کند. وی اعلام کرد مسلمانان، ای مسلمانان، با حضرت سعید بن عامر بن حزیم برای لشکرکشی سوریه آماده شوید. پس از چند روز 700 نفر با او آماده شدند و هنگامی که حضرت سعید کوچ کرد حضرت بلال به خدمت حضرت ابوبکر رسیدند و گفتند ای خلیفه رسول خدا، اگر مرا در راه خدا آزاد کرده بودی تا مالک جان خود باشم و به سوی کار سودمندی حرکت بکنم، پس اجازه بدهید تا در راه پروردگارم جهاد کنم. جهاد نزد من از باز ماندن محبوب تر است. حضرت ابوبکر فرمودند خداوند شاهد است که تو را به خاطر همین آزاد کرده بودم و هیچ گونه اجر و سپاسی از تو نمیخواهم. این بسیار وسیع است، پس مسیری که دوست داری دنبال کن. حضرت بلال پرسید ای صدیق، شاید مرا به این امر نکوهش کردی و بر من خشمگین هستی و با من ناراحت هستید. حضرت ابوبکر فرمودند سوگند به خدا من از این ناراحت نمی شوم. می خواهم که به علت آرزوی من آرزوی خود را ترک نکن، زیرا آرزوی تو را به اطاعت خدا می خواند. حضرت بلال فرمودند اگر بخواهی من نزد تو میمانم. حضرت ابوبکر فرمودند اگر آرزوی تو جهاد است دستور نمیدهم که نزد من بمان. من تو را فقط برای اذان میخوام و وی بلال برای تو دلم تنگ می شود، اما چنین جدایی لازم است که بعد از آن تا روز قیامت ملاقات نخواهیم کرد. ای بلال عمل صالح را ادامه بده که این عمل صالح از دنیا زاد سفرت باشد تا زندگی خداوند به این دلیل این یاد تو را حفظ میکند و وقتی میمیری بهترین پاداش را به تو خواهد داد. حضرت بلال گفت که ای خداوند از طرف این دوست و برادر به تو جزای خیر بدهد. سوگند به خدا که ما را به صبر در اطاعت خدا و استقامت در کار نیک توصیه کرده اید. این امر جدید نیست و من نمیخواهم بعد از رسول خدا صلی الله علیه و سلم برای کسی دیگر اذان بگویم. سپس با حضرت سعید روانه شدند. این هم گفت که اگر فقط توقف برای اذان است، آرزوی من این است که اذان بگویم، زیرا دلم نمیخواد که بعد از رسول خدا صلی الله علیه و سلم برای کسی اذان بدهم. اما از آن افراد دیگر نیز حضرت ابوبکر جمع شدند. حضرت معاویه را فرمانده آنان منصوب کردند و دستور دادند تا با برادرش حضرت یزید بپیوندند. حضرت معاویه رفت و حضرت یزید با حضرت یزید پیوست. هنگامی که حضرت معاویه از کنار حضرت خالد بن سعید گذشت، بقیه لشکرانش نیز همراه او شدند. سپس حضرت حمزه بن ابوبکر همدانی با لشکری به خدمت حضرت ابوبکر رسیدند. تعداد این لشکر نزدیک به 1000 و حتی بیشتر بود. وقتی حضرت ابوبکر تعداد و آمادگی آنها را دیدند بسیار خوشحال شدند و به خاطر این لطف خداوند بر مسلمانان حمد خدا گفتند. خداوند همیشه از طریق این افراد به مسلمانان کمک میکند و به آنها آسایش میدهد. با این کار مسلمانان را محکم و استوار میکند و پشت دشمنانش را میشکند. سپس حمزه از حضرت ابوبکر پرسید آیا غیر از تو کسی بر من امیر خواهد بود؟ حضرت ابوبکر فرمودند آری، ما 3 امیر
مقرر کرده ایم، با هر چه میخواهی همراهشان بشوید. سپس هنگامی که حمزه با مسلمانان ملاقات کرد و از آنان پرسید که کدام یک از این سه بزرگوار و از نظر مصاحبت با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بهترین است، به او گفتند که حضرت ابو عبیده بن جراح. پس همراه او شدند. نیز این نیز اظهار عشقش با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود که هر که نزدیک پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم زندگی کرده با او بماند. همچنین گروه ها برای جهاد به مدینه می آمدند و حضرت ابوبکر آنها را به جنگ می فرستاد. به طرف دیگر حضرت ابو عبیده پیوسته به حضرت ابوبکر می نوشت: رومیان و قبایل حلیف آنان برای جنگ با مسلمانان به تعداد زیادی جمع شدند. پس به من بگو در این مناسبت چه باید کرد؟ در اثر نامه های پی در پی ابو عبیده حضرت ابوبکر تصمیم گرفتند حضرت خالد بن ولید را به شام بفرستند. حضرت ابوبکر فرمودند: سوگند به خدا، به وسیله خالد بن ولید و وسوسه های شیطانی رومیان را دفع می کنم. حضرت خالد در آن زمان در عراق بودند. وقتی حضرت ابوبکر به حضرت خالد دستور دادند که به شام برود و فرماندهی نیروهای اسلام را در آنجا به عهده بگیرد، آنگاه به حضرت ابو عبیده نوشت: اما بعد پیشوای جنگ با دشمنان در سوریه را به خالد سپردم. با او مخالفت نکنید، سخنش را گوش بدهید، از او اطاعت بکنید. من به این علت او را بر تو امیر منصوب نکردم که مبادا او از تو برتر است، اما به دلیل مهارت‌های جنگی خداوند برای ما و تو خیر نیت کند. و درود بر شما. در مورد خروج حضرت خالد از عراق به شام نوشته‌اند که وقتی نامه حضرت ابوبکر به دست حضرت خالد رسید، در روایات مختلف آمده است که 800 یا 600 یا 500 یا 9000 یا حتی 6000 است. با این تعداد عازم سوریه شد. در برخی روایات صدها و در برخی دیگر به هزاران نفر ذکر شده است. به هر حال به طرف سوریه کوچ کرد. هنگامی که حضرت خالد بن ولید به محل قرار رسید، به ساکنین آنجا حمله کرد و پس از عبور از صحرا و طی مسیری بسیار دشوار پرچم سیاه خود افراخته و در نزدیکی دمشق به مقام سنیت العقاب رسید. پس از این به مسافت 1 میل از 12 شرق دمشق اردو زدند. در مورد آن پرچم نوشته است که مال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود و نامش عقاب بود. به مناسبت این پرچم آن وادی سنیت العقاب نامیده شد. پس از آن در مسافت 1 میل از 12 شرق دمشق اردو زدند. طبق برخی از روایات حضرت ابو عبیده با او در همین مقام ملاقات کرده بودند و در واقع محاصره دشمن از آن روز شروع شده بود. طبق برخی از روایات حضرت خالد پیش دمشق زیاد روز نماندند و پیش قدمی کرده به محل قنات در بصره رسیدند. چون به بصره رسیدند، همه لشکر آنجا جمع شد و او را در جنگ امیر خود منصوب کردند و این محاصره شهر کرد. بعضی میگویند که امیر آن جنگ حضرت یزید بن ابو سفیان بودند، زیرا این منطقه در عملداری دمشق بود و او والی دمشق بود. ساکنین این شهر با مسلمانان به شرط جزیه و امنیت جان و اموال و پسرانشان صلح کردند. سپس جنگ اجنادین است یا اجنادین. درباره این نوشته شده است که این از مناطق نواحی فلسطین یک منطقه معروف است. پس از پیروزی بصره، حضرت خالد، حضرت ابو عبیده، حضرت شرحبیل به همراه حضرت یزید بن ابو سفیان برای کمک حضرت عمر بن عاص به فلسطین روانه شدند. حضرت عمر در آن زمان در سرزمین نشیبی فلسطین اقامت گزیده بودند. وی می‌خواست که با لشکر اسلامی متصل بشوند، اما سپاه روم به دنبال او بود
و سعی می کرد او را وادار به جنگ کند. در میان وقتی خبر آمدن رومیان وقتی خبر آمدن مسلمانان را شنیدند به سوی اجنادین حرکت کردند. هنگامی که حضرت عمرو بن عاص از لشکریان اسلام با خبر شدند از آنجا رفتند و به لشکر اسلامی پیوستند و سپس همه در محل اجنادین جمع شدند و در مقابل رومیان صف‌آرایی کردند. روایت دیگر این آمده است که بر اساس آن حضرت خالد قبل از رفتن به اجنادین به جای بصره دمشق را محاصره کرده بودند و در این محاصره حضرت ابو عبیده نیز همراه او بود. هرقل لشکری نیز برای کمک به مردم دمشق فرستاد که مسلمانان با آن درگیر شدند. جزئیات در ضمن فتح دمشق بیان خواهد شد. اما در محاصره دمشق حضرت خالد و حضرت ابو عبیده دریافتند که حاکم حمص لشکری را جمع کرده است تا راه حضرت شرحبیل بن حسنه را که در آن زمان در بصره حضور داشتند قطع کند و تعداد زیادی از رومیان به مقام اجنادین اردو زده اند. این خبر باعث نگرانی حضرت خالد و حضرت ابو عبیده شده بود، زیرا در آن زمان با اهل دمشق درگیر جنگ بودند. حضرت خالد و حضرت ابو عبیده در این باره با هم مشورت کردند. حضرت ابو عبیده فرمودند نظر من این است که ما باید از اینجا کوچ کنیم و قبل از این که دشمن به آنها برسد به حضرت شرحبیل برسیم. حضرت خالد گفت اگر ما به سوی شرحبیل برویم لشکر حاضر در اجنادین به دنبال ما خواهد آمد. پس نظر من این است که این لشکر بزرگی را که در اجنادین حضور دارد هدف قرار بدهیم و به حضرت شرحبیل در مورد حرکات دشمن سوی او اطلاع بفرستیم و به او بگوییم که با ما در اجنادین متصل شود. همینطور یزید بن ابو سفیان و حضرت عمر را نیز پیام بفرستیم تا در اجنادین با ما ملحق بشود و متصل بشود، سپس با دشمن بجنگیم. حضرت ابو عبیده در این باره گفت که این رای شما بهترین رای است، خدا در این برکت بدهد. این را دنبال کن. بنا بر روایتی حضرت ابو عبیده به حضرت خالد مشورت داد که لشکر ما در نقاط مختلف سوریه پراکنده است، پس باید به همه آنها نامه‌ای نوشته شود که به اجنادین بیایند و با ملحق بشوند. وقتی حضرت خالد قصد اجنادین کرد به همراه امیرها نامه‌ای نوشت که در اجنادین جمع شوند. حضرت خالد و حضرت ابو عبیده نیز با مردم از محاصره دمشق خارج شدند و با سرعت به اجنادین کوچ کردند. حضرت ابو عبیده در عقب لشکر بودند. اهل دمشق تعقیب کرد و به حضرت ابو عبیده محاصره کرد. همراه او 200 نفر بودند. در واقع کاروانی از زنان و کودکان و اموال بود. بنا به روایتی 1000 سوار برای نگهبانی و محافظت از او حضور داشتند. به هر حال مردم دمشق بسیار زیاد بودند. حضرت ابو عبیده با آنان به شدت جنگیدند. چون به حضرت خالد خبر رسید بازگشتند و سواران دیگر نیز با او بازگشتند و به رومیان حمله کردند و آنها را شکست داده به 3 فرسخ عقب راندند تا اینکه به دمشق بازگشتند. از سوی دیگر لشکر رومی مقیم اجنادین نامی به سپاه دیگر خود نوشتند و آنان را نیز به اجنادین فرا خواندند. این لشکر رومیان مسئولیت حمله به شرحبیل داشت و به سمت بصره می رفت. این لشکر هم به اجنادین رسید. همینطور طبق که دستور حضرت خالد همه لشکر اسلامی هم در اجنادین جمع شدند. سپه سالار رومی میخواست تا مالموس به لشکر مسلمانان بدهد تا یه چیزی به لشکر مسلمانان بدهد تا آنان پس گردند، چون او هم مانند ایرانیان معتقد بودند که این مردم قحط زده، برهنه و فقیر کشور خود را فقط برای غارت
آمده اند. چون او نمیتوانست هدفی بالاتر از اعراب غیر متمدن، جاهل، فقیر و بی بساطت کرنها تصور کنند. به حضرت خالد پیشنهاد داد که اگر او و لشکریانش برگردند به هر یک سرباز یک دستار و یک جفت پارچه و 1 دینار طلا بدهند. 10 جامه و 100 دینار طلا به فرمانده لشکر و 100 جامه و 1000 دینار و خلیفه دهند. این گمان آنان بود که این عربها غارتگرند، اینها را مال و زر داده می شود، از اینجا فرار می کنیم و باز می گردیم دنده. وقتی حضرت خالد این شنید، این پیشنهاد را با تحقیر رد کرد و با کلمات بسیار خشن و تند و جوش گفت که ای رومی ها، من صدقه شما را با تحقیر رد میکنم، زیرا به زودی صاحب ثروت و خانواده شما میشوم. وقتی همه لشکر نزدیک رسیدن، یکی از سرداران رومیان یک مرد عربی را خواند و او را گفت که در میان لشکر مسلمانان برود و یک شب و روز بین آنها بماند و خبر آنها را بیاورد. او مسلمان نبود، عرب بود. در میان لشکر مسلمانان وارد شد. چون عرب بود کسی او را نمی شناخت و او یک شب و روز در میان مسلمانان ماند. وقتی نزد سردار رومی آمد، ازش پرسید که چه خبری آورده اید؟ او گفت که شما خبر میخواهی؟ خبر این است که اینها یعنی مسلمانان وقت شب عبادت میکنند و در روز جنگ میکنند. بین خودشان انصاف را تا حدی قائم میکنند که اگر پسر پاشاهایشان دزدی کرده دستش را هم قطع میکنند و اگر زنا کرده او را رجم میکنند. سردار رومی به او گفت که اگر راست میگویید، درست میگویید، بهتر است در زیر زمین پنهان شویم تا اینکه در سطح با آنها روبرو شویم. از خدا میخواهم که آنقدر به من لطف کند که من و آنها را به حال خود رها کند، نه اینکه در برابر آنها به من کمک کند و نه آنها را در برابر من یاری کند. این در تاریخ طبری اومده است. به هر حال صبحانه وقتی لشکرها به یکدیگر روبرو شدند، حضرت خالد سوار شد و لشکر را ترتیب دادند. حضرت خالد در میان لشکر می گشت و آنان را به جهاد تحریص می کرد و هیچ جای معین نمی ماند، پیوسته حرکت می کرد. او زنهای مسلمانان را هم دستور داد که بر جاهایشان مقاومت بکنند و در عقب لشکر بیمانند، از خدا دعا کنند و ازش کمک بخواهند. وقتی کسی از مسلمانان نزدشان می آید، کودک هایشان را به اون نشان بدهند و می گویند که برای محافظت از زن و کودکشان باید جنگ بکنند. حضرت خالد نزد هر گردان می استاد و می گفت ای بندگان خدا، تقوای خدا را پیشه کنید و در راه خدا از آنان بجنگید و کفر کرده اند و عقب گردی نکنید و دشمن خود نترسید و مانند شیرها پیش بروید تا قدرت و عظمت دشمن نابود بشود. شما آزاد و معزز هستید، دنیا هم به شما داده شده است و اجر آخرت هم نزد خدا برای شما است. این وفور دشمن را شما را نترسانید، این هجوم دشمن شما را نترساند. حقاً که خداوند متعال عذاب می‌دهد. حضرت خالد به مردم گفت وقتی من حمله کنم شما هم حمله کنید. بعد از این جنگ شدیدی در گرفت، هر دو لشکر قرار گرفتند. حضرت سعید بن زید چنین وعظ کرده مردم را تحریض کرد که ای مردم، پیش خداوند مرگ خود را یاد کنید و جنگ و ریخته سزاوار جهنم نشوید. ای محافظان دین و تلاوت کنندگان قرآن، صبور باشید. رومی ها از میدان فرار کرده جهانیانشان را نجات دادند. وقتی جنگ آغاز شد، جنگ شدید در گرفت. وقتی مقام ایمن یافتند، وردان به خود خطاب کرده گفت که اگر بر این بمانید، این همه کشور و ثروت از دستهای خود می دهید. بهتر است که دلهای خود را پاک کنید. ما گمان نکرده بودیم که این شبان و قحطی خورده عرب با ما جنگ خواهند کرد. قحطی و خشکسالی آنها را به سوی ما سوق داده است و اینجا آمده میوه ها خوردند و به جای جو نان گندم میخورند، شهد به جای سرکه میخورند، از انجیر و انگور و چیزهای خوب لذت میبرند. سپس از سرداران خود مشورت طلبیدند. یه رئیس توصیه داد که اگر میخواهی مسلمانان را شکست میدهید، امیرشان را با نیارنگ یا بهانه بکش. آن وقت بقیه مردم فرار خواهند کرد.
ابتدا 10 سرباز ملت را بفرسته در کمین بنشینند و سپس امیر المسلمین را برای گفتگو و مذاکره خصوصی فرا بخوانید. وقتی برای صحبت و برای گفتگو می‌آید، سربازان کمین شده به او حمله کنند و او را بکشند. امیر روم یک فصیح را نزد حضرت خالد فرستاد. هنگامی که سفیر رومیان به مسلمانان رسید، با صدای بلند فریاد زد: ای اعراب، به خونریزی و قتل بسنده نکنید. ما پیشنهادی برای صلح اندیشیده ایم، پس باید سردار برای گفتگوی به من حاضر شود. حضرت خالد جلو آمدند و بهش گفت: پیامی را که آورده بیان کند، بازگو کند، اما حقیقت را در نظر داشته باشد. گفت: من حاضرم، چون امیر ما جنگ را دوست ندارد. افرادی که تاکنون کشته شده‌اند از این بابت ناراحت است، لذا بر این معتقد است که مقداری ثروت به مردم بدهد و پیمان صلح ببندد تا آتش جنگ سر شود. در خلال گفتگو خداوند چنان ترسی در دل این رسول ایجاد کرد که در ازای حفظ خانواده و اهل بیتش از دست حضرت خالد تمام نقشه رئیس خود را به حضرت خالد بازگو کرد. او کل نقشه حمله مخفیانه به حضرت خالد را می دانست. حضرت خالد فرمود که اگر خیانت نکردی، تو و خانواده خودت را امان می‌دهم. سپس برگشت و به رئیس خود گفت که حضرت خالد برای گفتگو با آماده است. سردار بسیار خوشحال شد و به 10 تن از سربازان خود دستور داد که پشت تپه‌ای پنهان بشوند و در محلی که برای ملاقات تعیین شده بود کمین کنند. حضرت خالد از نقشه ایشان همانطور که به حضرت خالد گفته بود می دانست، لذا از این نقشه آگاه بود. 10 نفر از مسلمانان از جمله حضرت زرار را به محلی که دشمن در کمین آن بودند فرستاد. مسلمانان به آن محل رسیدند و سربازان رومی را تعقیب کردند و همه را کشتند و به جای آنان مسلح شدند. حضرت خالد برای گفتگو به امیر روم رفت. لشکرهای هر دو طرف هم روبرو ایستاده بودند. امیر روم نیز به آنجا رسید. حضرت خالد در حال صحبت به او گفت: اگر اسلام را بپذیری برادر ما میشوی، وگرنه جزیه بده یا آماده جنگ باش. امیر روم به سربازان کمین کننده اعتماد داشت، پس او بی درنگ با شمشیر به حضرت خالد حمله کرد و هر دو بازوی او را گرفت. حضرت خالد هم به او حمله کرد. امیر روم به مردم خود فریاد زدند: سریعا فرار کنید، من امیر مسلمانان را اسیر کردم. وقتی صحابه بزرگوار این صدا را از پشت تپه شنیدند، شمشیرهای خود را بیرون کشیدند و به سوی او شتافتند. وردان در ابتدا فکر کرد که اینها مردم من هستند، اما با دیدن حضرت زرار سراسیمه شد. حضرت زرار و سایر سپاهیان او را با هم کشتند. وقتی رومیان خبر قتل امیر را شنیدند، شجاعت و حوصله خود را از دست دادند. پس از آن افراد به یکدیگر هجوم بردند و درگیری شروع شد. یکی از دیگر رهبران رومیان وضعیت جنگ مسلمانان را دید و از مردم خود خواست که سرم را با پارچه ببندند. علت را از او پرسیدند. گفت: امروز روز نحس است، نمیخواهم آن را ببینم. من هرگز چنین روز سخت را در دنیا ندیدم. راوی میگوید وقتی مسلمانان سرش را بریدند، سرش در پارچه ملفوف بود. تعداد رومیان در این جنگ حدود 100,000 نفر و تعداد مسلمانان حدود 30,000 و یک به روایتی حدود 35,000 نفر بود. در این نبرد 3,000 رومی کشته شده بودند و سپاه شکست خورده آنها مجبور به پناه بردن به شهرهای دیگر شد. پس از پیروزی اجنادین حضرت خالد بن ولید طی نامه این مژده را به حضرت ابوبکر رساند که متن آن به شرح زیر است: السلام علیکم، به شما خبر می‌دهم که بین ما و دشمن جنگ آغاز شده بود و آنها لشکرهای بزرگ در مقابل ما در اجنادین جمع کرده بودند. آنها صلیب‌ها و کتاب‌های خود را بالا گرفته بودند و به خدا سوگند یاد می‌کردند که هرگز فرار نخواهند کرد تا این که ما را نابود بکنند.
یا از شهرهای خود بیرون بکنند. ما هم با ایمان راسخ و توکل به خدا برای مواجهه رفتیم، برای جنگ با آنها رفتیم. سپس کمی با نیزه بر آنها حمله کردیم. سپس شمشیرهای خود را بیرون آوردیم تا زمانی که شترش پس از ذبح آماده شد با آنها زدیم. سپس خداوند یاری رساندند و به وعده خود وفا کرد و کافران را شکست داد و آنان را در هر راه وسیع و در هر وادی و در هر پستی راند. حمد و ستایش مخصوص برای خداوند متعال است. دین خود را برتری داد و دشمن را قار کرد و با دوستان خود رفتار خوبی کرد. وقتی این نامه در حضور حضرت ابوبکر خوانده شد، وی در حال مرگ بود. او از این پیروزی خوشنود شد و فرمود الحمدلله و ستایش خداوند متعال است و مسلمانان را یاری کرد و باعث مایه روشنی چشم من گردد. در مورد زمان وقوع و رخ دادن جنگ اجنادین نیز شکی وجود دارد. به گفته برخی این جنگ در زمان حضرت عمر اتفاق افتاده بود. در مورد این هم توضیح می‌دهم آنطور که این سوال پیش می آید که چه زمان این جنگ روی داده بود. روایات مختلفی در مورد آن وجود دارند و آمده‌اند. به روایتی این جنگ 24 روز یا 20 روز یا 34 روز قبل از وفات حضرت ابوبکر در 13 هجری رخ داد. به گفته برخی از مورخان این جنگ در سال 15 هجری در زمان حضرت عمر پیش آمد. بنابراین محققان ما و تحقیقات آن و نظریه آن به نظر می رسد که این محتمل ترین است. این احتمال دارد که دو جنگ جداگانه در محل اجنادین رخ داده بودند، یکی در زمان حضرت ابوبکر و دیگری در زمان حضرت عمر، زیرا در برخی از کتب تاریخ نیروهای اسلامی در هر دو موقع به طور جداگانه بیان شده است. فرمانده جنگی که در 13 هجری اتفاق افتاد حضرت خالد بود و فرمانده جنگی که در 15 هجری روی داد حضرت عمر بن عاص بود. با این حال خداوند داناتر است ولله العالم. جزئیاتی در مورد فتح دمشق وجود دارند در آینده انشاءالله بیان. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.